بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا و نبینا ابی القاسم محمد و علی اهل بیته الطیبین الطاهرین المعصومین. با سلام و عرض احترام خدمت شما برادران و خواهران گرانقدر، یکی از ویژگی های انسان های فرزانه و پارسا داشتن ادب در تعامل با دیگران است. بنابراین باید همواره این سخن را مد نظر قرار دهیم که از خدا خواهیم توفیق ادب، بی ادب محروم ماند از لطف رب. امام علی علیه السلام درباره ادب پرهیزکاران چنین می‌فرمایند: ان صمت لم یغمه صمته و ان ضحك لم یعلو صوته و ان بغی علیه صبر حتی یکون الله هو الذی ینتقم له نفسه منه فی عناء و الناس منه فی راحه اتعب نفسه لآخرته و اراح الناس من نفسه. یعنی انسان پارسا و پرهیزکار هرگاه ساکت است خاموشی او را غمگین نمی کند، هرگاه بخندد صدایش را بسیار بلند نمی کند، هرگاه بر او ستم شود شکیبا و مقاوم است تا خداوند انتقام او را بگیرد. نفس او از دستش در مشقت است و مردم از او در آسایش. نفس خود را به خاطر آخرتش به زحمت می اندازد و دیگران را از آن آسوده می سازد. امام علی ابن ابی طالب علیه السلام در این عبارت زیبا به جلوه هایی از ادب پرهیزکاران به این شرح اشاره می فرماید. صفت اول، سکوت به معنای کم حرف بودن است. کنترل زبان یکی از ویژگی های ضروری پارسایان به شمار می رود. معنای این امر آن است که انسان پرهیزکار هرگاه سخنی را در جهت رضای خدا و نفع مردم بداند به اندازه ضرورت بیان می کند و در غیر این صورت سکوت و خاموشی را برمی گزیند. آدمی مخفی است در زیر زبان، این زبان پرده است بر درگاه جان. چون که بادی پرده را در هم کشید سر صحن خانه شد بر ما پدید، کاندر آن خانه گوهر یا گندم است، گنج زر یا جمله مار و کجدم است. امیر مؤمنان علی علیه السلام در سخنی دیگر می فرمایند: لسان العاقل وراء قلبه و قلب الاحمق وراء لسانه. یعنی زبان عاقل در پشت عقل او قرار دارد و عقل احمق در پشت زبان او. بنابراین انسان عاقل اول می اندیشد و سپس سخن می گوید، اما فرد ناآگاه نخست سخن می گوید و سپس در باره آن فکر می کند. بدین جهت حکیمان جهان مردم را به تأمل و سکوت قبل از هر سخنی دعوت کردند. پیامبر گرامی اسلام صلی الله علیه و آله و سلم در روایتی می‌فرمایند: ان اکثر خطایا ابن آدم فی لسانه. یعنی بیشترین اشتباهات آدمیان به خاطر زبان است. امام علی علیه السلام نیز در یک سخن زیبای دیگر می‌فرمایند: من کثر کلامه کثر خطاه و من کثر خطاه قل حیاه و من قل حیاه قل ورعه
ومن قل ورعه مات قلبه ومن مات قلبه دخل في النار. یعنی کسی که سخنش زیاد باشد اشتباهش نیز زیاد خواهد بود و کسی که اشتباهاتش زیاد گردد حیاش کم می شود و آن که حیاش کم شود پرهیزکاریش کاهش می یابد و هر کس پرهیزکاریش کم شود دلش می میرد و آن که دلش بمیرد در آتش دوزخ وارد می شود. اما صفت دوم تبسم است. در علم اخلاق توصیه شده است تا از خنده با قهقه‌های نخراشیده و صدای بلند و گوشخراش پرهیز شود و خندیدن که امری مطلوب است بیشتر با تبسم همراه باشد. بزرگان دین مبین اسلام لبخند را و چهره گشاده داشتن را به پیروان خود توصیه می فرماین. امیر مؤمنان علی علیه السلام تبسم را موجب بخشایش گناهان می شمارد و چنین می فرماین: التبسم فی وجه المؤمن الغریب من کفارت الذنوب. یعنی لبخند زدن به روی مؤمن ناشناس موجب بخشایش گناهان است. امام باقر علیه السلام نیز می فرمایند: تبسم الرجل فی وجه اخیه حسنه. یعنی لبخند زدن انسان به روی برادر ایمانیش حسنه محسوب می شود. صفت دیگر شکیبایی است. امام علی علیه السلام صبوری در برابر کم لطفی ها و در مقام مظلومیت را به عنوان یکی از ویژگی‌های پارسایان قلمداد می‌فرمایند. بنابراین انسان پرهیزکار در مقابله با مخالفان خود که به شخص او ستم می‌کنند فوراً به انتقام از آنان نمی‌اندیشد، بلکه با حوصله و بردباری در انتظار هدایت آنان شکیبایی می‌ورزد، زیرا صبر و ظفر هر دو دوستان قدیمند، در اثر صبر نوبت ظفر آید. صفت دیگر ایثار از خودگذشتگی است. ترجیح دادن راحتی دیگران به قیمت تحمل سختی ها از جلوگاه های با شکوه پارسایی و نشانه بالندگی روح انسان است. قرآن کریم، این کتاب آسمانی ما، در ستایش ایثارگران که رفاه دیگران را بر آسایش خود برمی‌گزینند چنین می‌فرماید: و یؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه و من یوق شح نفسه فاولئک هم المفلحون. سوره حشر آیه 9. یعنی دیگران را بر خود برمی‌گزینند گرچه در حال تنگ دستی باشند و آنان که از بخل مسون بمانند رستگارانند. انشاءالله موفق باشید و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.